امروز تکنیکی رو بهتون آموزش میدم که در زمینه کنترل فکر، کنترل نجواهای ذهنی بی‌نظیره. عزیزان، ابتدا مفهومش رو با شما در میون میذارم تا بهش اعتقاد پیدا کنید. یعنی تکنیکیه که اگر اجراش کنید، اگر بفهمیدش، به راحتی میتونید نجواهای ذهنی رو کنترل کنید، افکار خودتون رو کنترل کنید، میتونید بر بایدها و نبایدهایی که ذهنتون بهتون القا میکنه کنترل داشته باشید. این تکنیک رو من در یک ویدیو در کانال اول، کانال بودگاه که از دسترس خارج شده، گذاشته بودم و خیلی از دوستان، خیلی از شما عزیزان دوباره درخواستش کرده بودید. من متاسفانه گشتم و پیداش نکردم و باعث شد که بخوام اون ویدیو رو دوباره بسازم و مطمئناً یک سری آپدیت هایی روش خواهم داشت که کیفیت ویدیو، کیفیت آموزش رو دو چندان افزایش خواهد داد. عزیزان، اگر نجواهای ذهنی اذیتتون میکنه، اگر نمیتونید بر افکارتون کنترل داشته باشید، لطفاً تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. شاید بارها شنیدید که اگر میخواید افکارتون رو کنترل کنید، باید به افکارتون نگاه کنید. این رو بارها انجامش دادید ولی نتیجه‌ای نگرفتید. چرا؟ خوب توجه کنید لطفاً. عزیزان، افکار ما عموماً از نوع تصویری نیست که بخواید به افکارتون نگاه کنید. اگر دقت کنید اکثر افکار ما از نوع صوتیه. یعنی ما دائما داریم در ذهن خودمون با خودمون حرف میزنیم. یک سری بایدها رو میخوایم به خودمون تلقین کنیم یا نبایدها رو، فرقی نمیکنه. دائما داریم با خودمون حرف میزنیم. یعنی در وجود خودمون یک شخصیت داریم که من بهش میگم من ناطق. شخصیه که دائما میخواد صحبت کنه و کنترل شما رو به عهده داشته باشه. اگر بتونید کنترل این من ناطق رو به دست بگیرید، میتونید به راحتی بر افکارتون، بر نجواهای ذهنیتون کنترل داشته باشید. عزیزان، مغز ما به این صورته که دوست داره دائما انرژی مصرف کنه. یعنی نه تنها در مواقعی که بیدار هستید، بلکه مواقعی که خواب هم هستید، دائما مغز میخواد انرژی مصرف کنه. براش هم مهم نیست در چه راهی باشه. آیا این انرژی در جهت منفی صرف بشه یا در جهت مثبت، برای مغز ما فرقی نمیکنه. مغز میخواد انرژی مصرف کنه. تمام وجود ما رو به کار میگیره. تمام ارگانهای ما رو به کار میگیره تا انرژی مورد نیازش فراهم بشه. شاید شنیدید هنگامی که انسان‌ها در حالت احتضار در میان و لحظات آخر مرگشونه، لحظات آخر زندگیشونه، مغز میاد تمام ارگانهای داخلی رو فدا میکنه. یعنی دونه دونه ارگانها رو از کار میندازه تا اون انتهای انرژی که میتونه به دست بیاره. حتی در لحظات آخر حتی میاد قلب رو از کار بندازه تا خودش بتونه چند ثانیه بیشتر زندگی کنه. مغز ما اینجوری کار میکنه، دوست داره انرژی مصرف کنه. حالا اگر شما در راه صحیح اون رو هدایتش کنید، مطمئنا زندگیتون بهبود پیدا میکنه. ولی متاسفانه اکثر افکاری که در ذهنتون دارید، اکثر نجواهایی که در ذهنتون دارید منفی هست. یعنی یا دارید خودتون رو شماتت میکنید، یا پشیمونی از کارهای کرده‌ای دارید که قبلا انجام دادید، یا پشیمونید از کارهایی که نکردید. دائما دارید خودتون رو شماتت میکنید یا خودتون رو نصیحت میکنید، فرق نمیکنه. دائما مغز داره به صورت ذهنی شما رو تحت فشار قرار میده. چرا؟ فقط به خاطر اینکه انرژی مصرف کنه.
سعی کنید این انرژی رو در جهت مثبت زندگیتون استفاده کنید. به چه صورت؟ به این صورتی که الان براتون شرح میدم. همونطور که گفتم افکار ما از نوع تصویری نیستن. عموما شاید چند درصدش تصویری باشن. هنگامی که فکر میکنید مثلا تصویر جایی رو در ذهنتون دوباره تجدید میکنید، به ندرت به چند درصد برسه. ولی اگر به ذهن خودتون توجه کنید، همین الان من چند لحظه سکوت کنم، متوجه میشید که افکارتون از نوع صوتی هست، از نوع شنیداری و گفتاری هست. شاید به این توجه کرده باشید اکثر تصادفات خودرویی که اتفاق میفته هنگامی اتفاق میفته که شخص در حال مکالمه بوده یا در حال مکالمه با تلفن همراه بوده. عزیزان، مغز ما به این صورت هنگامی که شما دارید به چیزی گوش میکنید، به چیزی دقت میکنید، تمام قسمت‌های دیگه مغز خاموش میشه. یعنی هیچ کنترلی بر تصویر ندارید، هیچ کنترلی بر چشم‌های خودتون ندارید، بر منطق محاسبات خودتون ندارید. هنگامی که دارید به چیزی گوش میکنید مغزتون تعطیل میشه. این قدرتیه که قسمت شنیداری مغز، قسمت گفتاری مغز در اختیارش هست. موقعی که دارید به چیزی گوش میکنید، بارها براتون پیش اومده، مثلا میخواید یه خبر رو بشنوید، اگر کسی بخواد باتون صحبت کنه یا توجه شما رو معطوف به چیز دیگه کنه، دستتون رو بالا میبرید و میگید یک لحظه. چون هنگام شنیداری، هنگامی که میخواید به چیزی گوش بدید، هیچ جای دیگه مغز نمیتونه کار کنه. این خاصیت عجیب مغزه، خاصیت عجیب قسمت شنیداری مغزه. یعنی هنگامی که شنیداری شما در حال کاره، بقیه مغز تعطیله. از همین خصوصیت من استفاده کردم، این تکنیک رو ساختم. تکنیکی که به وسیله اون به راحتی میتونید تمام گفتارهای ذهنی رو خاموش کنید، نجواهای ذهنی رو خاموش کنید، افکار منفیتون رو خاموش کنید. برای اینکه بتونید به این تکنیک عمل کنید، خیلی راحت در یک حالت مدیتیشن ساده قرار میگیرید. نمیخواد مدیتیشن عمیق باشه، نمیخوام مدیتیشن خیلی عمیقی انجام بدید. فقط میخوام هنگامی که دارید این تکنیک رو کار میکنید حواستون به ذهنتون باشه، به چیز دیگه‌ای مشغول نباشید، فقط مشغول انجام این تکنیک باشید. پس در یک حالت مدیتیشن بسیار ساده قرار میگیرید، چشماتون رو میبندید و به افکارتون گوش میکنید. نمیگم نگاه کنید به افکارتون عزیزان، نه، باید به گفتار درونی ذهنتون گوش کنید. ببینید ذهنتون داره چی میگه، اون من ناطقتون داره چی میگه. عزیزان، به هر کلمه‌ای که ذهنتون تکرار میکنه باید توجه کنید. فرق نمیکنه اون کلمه چی باشه. نمیشه واقعا الان براتون انجام بدم، چون بخوام انجام بدم مثلا توی ذهنم جمله‌ای رو تکرار کنم، باید بلافاصله بهش توجه کنم. وقتی میام بهش توجه میکنم و بهش گوش میکنم، بلافاصله اون جمله قطع میشه. این کار رو باید انجام بدید. یعنی چشماتون رو ببندید و به افکارتون گوش کنید. گوش کنید ببینید چی دارید به خودتون میگید. جالب اینجاست، هنگامی که میاد گوش میکنید، اولین کلماتی که ادا میشه بیان میکنید، در همونجا تفکراتتون متوقف میشه. یعنی هنگامی که دارید گوش میکنید دیگه نمیتونید فکر کنید. این خاصیت عجیب مغزه. این رو انجام بدید و بهتون قول میدم دیگه به هیچ تکنیک دیگه‌ای نیاز نخواهید داشت. یک بار دیگه بیان میکنم و ویدیو رو ختم میکنم، نحوه انجامش رو بیان میکنم و ویدیو رو به انتها میرسونم. عزیزان، هنگامی که اسیر نجواهای ذهنی شدید، هنگامی که افکار مختلف به خصوص افکار منفی
داره در ذهنتون جولان میده. خیلی راحت باید چشماتون رو ببندید و به جملاتی که دارید تو ذهن تکرار میکنید گوش کنید. فرقی نمیکنه اون جمله چی باشه، چه با ربط باشه چه بی ربط باشه. هر چیزی که دارید توی ذهنتون دارید تکرار میکنید بهش گوش کنید. بهتون قول میدم بلافاصله این کار رو انجام بدید، اون فکرتون، اون نجوای ذهنیتون قطع میشه. همین سادگی. تکنیکیه که میلیاردها ارزش داره. میتونید به وسیله اون افکارتون رو کنترل کنید، از شر نجواهای ذهنی راحت بشید. انجامش بدید و از مزایاش استفاده کنید. تا دیداری دیگر، بدرود.